اگه دنبال نوآوری در صنعت غذا هستین، دنبال محصول منحصر به فرد غذایی هستین، ایده جدیدی در صنعت غذا برای تولید دارین، دنبال محصول غذایی صادراتی هستین، تولید کننده هستید و به دنبال توسعه بازار محصولات خودتون هستین، 1 دقیقه همراه ما باشید. یک روز یکی از اساتید صنایع غذایی رو دعوت کردیم برای راه اندازی یک کارخونه مواد غذایی و بهشون گفتیم یه محصول درجه 1 میخواین، این هم یک کارخونه با تمام تجهیزات روز دنیا. یه نگاه عالمانه کردن و گفتن دوست عزیز، اگر همه امکاناتت از طلای 18 عیار باشه، با آخرین تکنولوژی روز بازارم همراه باشه، اینو یادت نره که اول باید نیاز بازار رو بررسی کنی، ببینی بازار چی میخواد، بعد تو به هر شخص متخصص بگی برات اون محصول رو با توجه به امکاناتت اون چیزی که شما بخوای رو برات تولید کنه. یادتون باشه ارزش فناوری در لحظه خودش بیش از طلاست. پس با نوآوری علمی در محصولات تولیدی خودتون و مشاوره علمی درست برای بازارهای جدید و رقابتی با پتانسیل هایی که دارید خودتون رو به روز نگه دارید. بازار امروز در کنار اینکه مصرفگرایی بیشتری پیدا کرده، تنوع پذیری بیشتری هم پیدا کرده. البته رفتار مصرف کننده هم تغییر کرده و تنوع پذیری سلایق هم بیشتر شده. ما از سال 87 به صورت تخصصی در حوزه تحقیق و توسعه بازار محصولات غذایی فراسودمند با انتقال علم و تکنولوژی و مهندسی معکوس در روند بالا بردن ارزش محصولات غذایی سلامت محور گام برداشتیم. اما تخصص اصلی ما چیه؟ ما به صورت تخصصی بر روی تکنیک های تولید محصولات کم کالری، بدون شکر، بدون آرد، بدون گلوتن، پروبیوتیک، پربیوتیک و محصولات غنی شده با فیبر فعالیت میکنیم. حالا ببینید خدماتی که میتونیم به شما ارائه بدیم چیه؟ 1. تامین مواد اولیه صنایع غذایی و دارویی. 2. ارائه مشاوره فرمولاسیون و اخذ مجوز در حوزه تدوین استاندارد و تولید محصولات غذایی. 3. تولید محصولات فراسودمند صادراتی. و 4. توسعه سبد کالایی با مزیت رقابتی. در آخر ببینیم بخشی از منافع شما در همکاری با ما چیه؟ 1. بررسی سطح کیفیت محصول قبل از تولید انبوه و بهبود کیفیت محصول. 2. ایجاد تمایز و مزیت رقابتی در فرایند تولید و خلق ارزش آفرینی برای محصول نهایی. و 3. رفع نیاز بخشی از جامعه هدف از قبیل افراد دیابتی، دارای سلیاک و بیماران خاص و رژیم کتوژنیک و افراد حساس به لبنیات و پروتئین و گیاهخواران. خدمات ما ارزنده است. در لحظه اگر فرصت رو از دست ندیم، ما کنارتونیم. برای اطلاعات بیشتر با ما در